فیلم جهان با من برقص داستان مرد میانسالیه که دچار یه بیماری لاعلاج شده و آخرین روزهای عمرش رو میگذرونه و دوستانش به این بهانه همه در خونه باصفایی که در شمال داره جمع میشن تا در کنارش باشن توی دقایق و لحظات آخر. و عملاً ما با داستانها و روابط این دوستان هم با جهان و هم با خودشون مواجهه. آقا 10 نفر آدم اینجا، چرا باید زبون برسه به شما؟ من شاید این آخرین زبون زندگی باشه. حالا یه چیزی گفتم، بده زبون بخوری. خیلی عزیزم. ای بچه رسی من حالم خوب نیستم. رضا سکته نکنم. ای بابا خفشین دیگه. حالا همه برای ما مریض شدن که آخرین کله پاچه زندگیشه. رضا مریض نشم، سکته نکنم، نمیکنم. ترکیب بازیگران و بازیها در فیلم از نقاط قوت فیلم هستش. استفاده از بازیگران نامدار در کنار بازیگرانی که کمتر نامدار هستن و هماهنگی بازی‌ها، هماهنگی لحن بازی‌ها و ایجاد ارتباط بین بازیگرها یک کارکشتگی می‌خواسته و شناخت بازیگرها رو می‌خواسته که به نظر من فیلمساز از عهده‌اش بر اومده و فیلم تو این زمینه درخشانه. شکل فیلمنامه در فیلم جهان با من برقص یه شکل ویژه و به نظر من جسورانه است، از این جهت که در ابتدای فیلم فیلم و فیلمساز دستش رو برای ما باز میکنه، میگه همه ما داریم اینجا جمع میشیم چون جهان داره ما رو ترک میکنه. بنابراین اون انتظارات کلاسیکی که ما از فیلمنامه سپرده‌ای داریم، نقاط اوج، عطف، به اون شکل معمول اتفاق میتونن نیفتن تو این. بیشتر گویا قرار یک شهودی اتفاق بیفته، همه در جای جمع میشن تا به یک سوالی به آرامی خودشون به پاسخ یک سوالی برسن. کباده کشی و گبوری گگیری، کباده کشی و گبوری گگیری، ورزش بکنی زودتر میمیری، ورزش بکنی زودتر میمیری. در فیلم ما با یک سری پاساج های تصویری شاید بهتر باشه بگیم رویاها مواجهیم که عملا توی بافت اصلی داستان وجود منطقی ندارن. این سوال برای تماشاگر پیش میاد که این چیه؟ این رویاست؟ این خواب جهانه؟ این رویای فیلمساز حتی که ما باش مواجه شدیم؟ شاید اگر قرار بود این رویاها کمک کنه به فهم بهتر ما از شخصیت جهان، باید ارتباطی بین جهان با این صحنه ها میافتیم. مثلا جهان موزیسیانه یا جهان علاقمند به موسیقیه و شاید یک معنایی پیدا میکرد این خوابها یا رویاهای غریبی که براش داره اتفاق میفته در اطراف خونش و در طبیعت. نکته جالبی که توی فیلم جهان با من برقص وجود داره اینه که مرگ بیشتر یک بهانه است برای اینکه داستان و شخصیت‌ها گسترش پیدا کنن توی بستر این تم. و شاید اونقدر درباره مرگ و اون نگاهی که تو سینما ایران در فیلم‌ها به مرگ داریم در این فیلم قابل مشاهده نباشه. کاش نمی‌مردم رضا. یعنی در این فیلم مرگ یک امر الهی نیست. عملاً فیلمساز گسترش داده اتفاقات قبل از مرگو برای اینکه به مرگ بپردازه، تاکید کرده بر زندگی، بر روابط انسان‌ها و بر این بیهودگی این دشمنی‌ها یا دلخوری‌هایی که انسان‌ها قبل از مرگی که میتونه یه عدم محض باشه. مرسی بچه‌ها. چی نگاه می‌کنی؟ من چیکار با تو دارم؟ چشه تبش این بره. دو تا کام کمتر بگیر توهم نزنه. چیه باز دوباره؟ نسیم می‌خواست بیاد، بهش گفتش که نیاد. چرا؟ خب بگو یه ماشین بگیر بیا. نمیخواد چرا؟ لحن طنز فیلم جهان با من برقص تماشاگر رو میخندونه، گاهی تلخ خند درست میکنه برای تماشاگر. من فکر میکنم این بیشتر از گذشته فیلمساز میاد به عنوان نویسنده، به عنوان کسی که کار طنز کرده و به خوبی از این چمدون و از این گذشته که همراهش بوده استفاده کرده برای ساخت فیلمش. شبیه ما. تو مریضی، منم مریضم. تو تنهایی، منم تنها. تو رفقات گاوم،
رفقای من رو گاو. ما گاویم؟ چه در نمیزنیم؟ رابطه جهان و دخترش نه تنها در پیش بردن داستان و بالاخره اون تغییری که جهان درش رخ میده و شاید اون پذیرشی که نسبت به مرگ پیدا میکنه موثره، بلکه امکانی رو در اختیار پدر قرار میده جهان در فیلم که از طریق دخترش خودش رو و دنیای بعد از خودش رو، نسل آینده رو بهتر بشناسه. آسا دنبال تو بود؟ بله. تو دنبال اون نبودی؟ من فرار میکنم آقا، من اصلا نمیخوام دم به تله ایشون بدم. شما اصلا بیاین اسمس های ایشون رو خودتون ببینین، همه 20 خط 30 خط. حالا جوابای من گل، سپاس، چه صبح زیبایی. امروزه میدونیم که با توجه به اخبار عجیب غریبی که درباره تنش‌های شدید پدر و دختر تو بعضی از خانواده ایران میشنویم، دیدن رابطه اینجوری خیلی میتونه امید بخش باشه و یه جایگزینی باشه برای روابطی که مبناش خشونت صرفا. چیشو دوست داری؟ همه چیشو. مثلا؟ هیکلش، حرف زدنش، چشماش، که هرچی من اصرار میکنم میگه نه. فیلم جهان با من برقص از داز بصری دارای یک کارگردانی خیلی منسجم و حتی در مواقعی مقیده، به این معنا که فیلمساز سعی کرده عموماً از نماهای ثابت استفاده کنه، عموماً قاب‌های خیلی فکر شده‌ای هستن و حتی ما با یک مینیمالیزم توی فیلم برداری مواجهیم، به این معنا که تمام زوائد دارن حذف میشن برای اینکه ما بیشتر اتفاقات صحنه یا تنش یا رابطه گاه پیچیده دو نفر یا چند نفر رو در این قاب ببینیم.